از حضرت امام حسن مجتبی علیه السلام که میگوید من از پدرم حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام شنیدم که میفرمود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرمود یرد علی، بله، یرد علی اهل بیتی و من احبهم من امتی هکذا و قرن بین سبابتیه لیس بینهما فاصل. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این دو انگشت مبارک را کنار هم آورد و اینطوری گفت که اهل بیت من روز قیامت بر حوض کوثر بر من وارد میشوند در حالی که محبین آنها با اهل بیت من این چنینه، بینشان هیچ فصل نیست. یعنی امیرالمؤمنین علیه السلام شیعیانش را تنها نمیگذارد، امیرالمؤمنین علیه السلام نمیگذارد که اونها مثلا اونجا معطل بمانند. حضرت امام حسین علیه السلام عزادارانش را، حضرت امام زین العابدین علیه السلام عزادارانش را، حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام غلامانش را، کنیزانش را نمیگذارد که اینها با اونها یک جا، با محبین یک جا وارد میشن. این چی؟ روایت بعدی را ببینید. جماعتی آمدن بر امیرالمؤمنین علیه السلام وارد شدن. امیرالمؤمنین علیه السلام در رحبه بودن، در کوفه، همون ساحه بیرون مسجد کوفه، علی سریر قصیر، بر یک چهارپایی کوتاه امیرالمؤمنین علیه السلام نشسته بودن. عده مردم به دیدن ایشان آمدن. شاه مردان علیه السلام پرسیدن که چرا آمدید؟ ما جاء بكم، علت آمدتتان چیست؟ قالوا حبك و حدیثك یا امیر المؤمنین. گفتن که ما شما را دوست داریم، به خاطر محبت شما آمدیم، دوستی شما، و آمدیم که کلام نازنین شما را گوش کنیم. شاه مردان امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودن والله، به خدا قسم که این چنین هستند. گفتن به خدا قسم که این چنین هست، ما شما را دوست داریم. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودن اما انه من احبنی رآنی حیث یحب ان یرانی و من ابغضنی رآنی حیث یبغض ان یرانی. فرمودن شاه مردان امیرالمؤمنین علیه السلام کسی که مرا دوست دارد و کسی که مرا دشمن دارد، در اون وقتی که وقت جان کندن که سخت‌ترین وقت، در اون زمان محب اهل بیت، شیعه اهل بیت علیهم السلام دوست دارد که شاه مردان امیرالمؤمنین علیه السلام را ببیند. دیگر اون لحظه خیلی سخته. آدم از چند جهت پریشانه. از یک جهت پریشانه که من گناهکار، من الان میمیرم، در اون دنیا با من چه اتفاق میفته؟ من میمیرم در اون دنیا، در قبر، مرا در قبر میگذارن، رویم خاک میاندازن و من اونجا در دل خاک بمانم، بدن پوسیده میشود. اونجا که خانه تنهایی، خانه وحشت، خانه ترس، کرم، گژدم، مار، هزاران سال میگذرد، ده ها هزار سال میگذرد تا قیامت برپا بشود. من اونجا بر من چی میگذرد؟ بعد قیامت میشود، عذاب الهی، من که گناهکارم، من چی کار بکنم؟ و از یک طرف هم که پریشانی، این پریشانی خودش را دارد، پریشانی آل اولادش را دارد. من که از دنیا میروم، این پسرانم، این دخترانم، این زن، این مثلا خانواده، اینا بی سرپرست، مردم به اینها ظلم بکنند، دیگرها حق اینها را بخورند، اینها در فراق من گریه بکنند، من در فراق اینها، دوری اینها، تمام با مردم معنوسه، با قوم خیش معنوسه، با اهل خانهش معنوسه، دوست داره از اینا دور بشم. این چقدر سخت میشه. خب وقت مردن وقت پریشانیه، وقت مردن وقت دلهوره. خب در این وقت اون جایی که آدم خیلی دوست دارد که یک پشت پناه داشته باشه، یک پشت پناه داشته باشه. فرمود امیرالمؤمنین علیه السلام اون کسی که مرا دوست دارد، اون جایی که خیلی احتیاج دارد که مرا ببیند، یا حار حمدان من یمت یرن، ای حارس همدانی، هر که بمیرد مرا میبیند. این حقیقت عزیزان که منافق و مسلمان امیرالمؤمنین علیه السلام را وقت مردن میبینند. این قطعیه، در احادیث خیلی زیاد متواتر آمده، لعنت بر ریش محسنی و امثال او که این مطالب را اینا از مردم یا پنهان میکنن یا منکر میشوند. خیلی هستن از آخوندهای شیعه که لشکر ابلیس هستن، خدا لعنت کنه اینا. امیرالمؤمنین علیه السلام ائمه طاهرین علیهم السلام را میبینند. این اصلا قطعیات، اینقدر حدیث و روایت زیاد داره. خب بعضی از این روایات رو من سابق خواندم که عزاداران امام حسین علیه السلام، کسانی که جزع میکنن، بیتابی میکنن، امام صادق علیه السلام فرمودن که شما وقت مردنتان، بله، کسانی که اهل جزع، گریه زیاد، جزع، بیتابی، به سر زدن، به سینه زدن، ماتم کردن، قمع، زنجیر، هنگام مردن ما را میبینید. حضرت بی بی دو عالم دعا بکنن در اون لحظه برای آدم.
بله. خب در شاه مردان امیرالمؤمنین علیه السلام فرمود کسی که مرا دوست دارد هنگام مردن مرا میبیند، در اون حال میبیند که خیلی دلش خوش میشود که مرا میبیند، از تمام غم بیگانه میشود. این همه در قلب در وجود او درده، چون جان میکنه که بمیره، وجودش درد داره. بعد دلهوره دنیا، دلهوره آخرت، دلهوره خانواده، تشویش مال دنیا، همگیش برطرف میشه. چون مولا را میبیند، آقا را میبیند، سید را میبیند، مالک را میبیند، آقای عزیز، آقای مهربان، شاه مردان، بله، مولا سلام الله علیه را میبیند. مولا میگوید من آمدم پسرم، آمدم تو را ببرم، دخترم بیا با ما، دیگر نگران خانوادت هم نباش، اینا را من خودم کفیلم، بچه‌هات کوچیک من کفیلم، بیا که بریم، من خودم تو را بهشت میبرم با خودم. یا سبحان الله. یاد سید جواد ذاکر بخیر، خدا رحمتش کنه، که جدش امیرالمؤمنین علیه السلام رو برد. فرمود و من ابغضنی رآنی حیث یبغض ان یرانی، و کسی که دشمن منه در دنیا منکر فضائل امیرالمؤمنین علیه السلام بود، در دنیا منکر فضائل امیرالمؤمنین علیه السلام بود، در دنیا تعریف میکرد از دشمنان امیرالمؤمنین علیه السلام، اون کسانی که آمدن خانه امیرالمؤمنین علیه السلام هیزم آوردن و اساس یک کاری را آغاز کردن که بعد حضرت امام حسن مجتبی علیه السلام تشت پرخون، کربلا، تشنگی، اسارت حضرت زینب سلام الله علیها، اساس کار اونها رو کجا ریختن؟ اونجا اون اهل سقیفه غاصبین فدک ریختن. اینها در دنیا از غاصبین فدک تعریف میکنن. کسی به غاصبین فدک بگوید عالم شیعه با لباس مجتهد شیعه ظاهر شدن، میگه شما فحاشی میکنی، شما فحاشی میکنی. یا سبحان الله، سبحان الله. بگذاره که دلیل شیعه در این عصری که عصر اطلاع رسانی متاعین خلفا بیان بشود، این اسم این را گذاشته فحاشی، اسم استدلال آیات قرآن که در مذمت و کفر اونها بیان شده این را گذاشته این فحاشی. یا سبحان الله. تو عالم شیعه هستی، تو دشمن امیرالمؤمنین علیه السلام هستی، تو لشکر یزید هستی. خلاصه کسی که با من دشمنی میکند در اون حال که اون زمان دیگر خیلی بدش میاد که مرا ببیند. چرا؟ اون زمان مردنه. خب از یک طرف که از مال دنیا جمع کرده، زن و بچه داره، خب این منافق هم باشه زن و بچه خدا دوست داره دیگر، یزید هم که باشه زن و بچه خدا دوست داره. خب از اون طرف هم که بمیرد از دنیا که با او چی کار میکنن؟ اون زمان مرا میبینه و من میایم میگم که تو با من دشمن بودی، ملائکه بگیریدش، ملائکه عذاب بگیرید این کثیف نجس خنزیر خوک یزیدی عمری کثیف را ببرید، از اون عذابی که بدتر بلد نیستید بزنید، دستم در نکن، اینو بزنید. خب بله، دشمن من مرا در اون زمان میبینه. بله. فرمود ما عبد الله احد قبلی مع نبیه صلی الله علیه و هیچ کسی قبل از من با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نماز نخوانده. من اولین کسی هستم که در اسلام نماز آمد. من با پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز خواندیم. ان ابا طالب علیه السلام هجم علی و علی النبی صلی الله علیه و آله. هجمه به معنای دخول من مفاجأتا، داخل شدن بدون اذن. شما در یک اتاقی باشید بدون اذن داخل بشوید، این هجمه هست در زبان عرب. این را ترجمه نکنید به معنای این که مثلا حمله کردن، نه، لسان العرب ببینید هجمه داخل شدن بدون اذن. من با پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تنها نماز می‌خواندیم که حضرت ابو طالب علیه السلام ناگهانی وارد اتاق شدن. بله. و انا و هو ساجدان، ما و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سجده می‌کردیم. فرمودن افعلتموها، فرمودن حضرت ابو طالب علیه السلام که شما ماشاءالله نماز می‌خوانی. قال لی انصره، انصره، به من فرمودن ابن عمت را، برادر بزرگت را، حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم را نصرت بکن، نصرت بکن. فاخذ یحثنی علی نصرته و معونته. و فرمودن امیر پدر من حضرت ابو طالب علیه السلام به من توصیه میکردن مکرر که برادرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم را نصرت بکن، یاری بکن، ایشان را
بله اعانه بکن، کمک بکن. ان حبه عرنی میگوید لو صمت الدهر كله وقمت الليل كله وقتلت عن علي عليه الصلاة والسلام لو صمت الدهر كله وقمت الليل كله وقتلت بين الركن والمقام بعثك الله مع هواك بالغا ما بلغ إن في جنة ففي جنة وإن في نار ففي نار. عبه حرانی میگوید از اصحاب امیرالمؤمنین علیه السلام در کوفه، میگوید که امیرالمؤمنین علیه السلام به من فرمود که اگر تمام عمر عالم روزه بگیری و اگر تمام شبها نماز شب بخوانی و بعد در بین رکن و مقام در مکه مکرمه بین خانه کعبه 4 گوشه داره دیگه، 4 کنج داره، در مقابل یک طرف کعبه اونجا چیست؟ مقام ابراهیم علیه السلام، جای پای ابراهیم علیه السلام، درسته که عمر جایش را تغییر داد از جای اصلیش. اون جای فعلیش جای اصلی نیست، اون را عمر تغییر داده، جای اصلیش نزدیکتره به خانه کعبه. خلاصه خیلی چیزا را عمر تغییر داده، اون حتی در کتب مخالفین هم آمده. خلاصه در امونجا بیرون دیوار کعبه، یعنی بین رکن و مقام، یعنی بیرون دیوار کعبه، زیر دیوار کعبه دیگه منظور اینه، در همونجا هم تو را شهید بکنن، بکشن. بعثك الله مع هواك بالغا ما بلغ. با کی محشور میشی؟ هر کسی را که دوست داشتی، کی را دوست داری با اون، این فرق نمیکنه تو تمام دنیا روزه گرفتی، عبادت کردی، آخرش بین رکن و مقام کشته شدی. امام تو کی را دوست داشتی؟ اگر اون کسی را که دوست داشتی ان فی جنت ففی جنه، اگر اون کسی را که دوست داری او شاه مردان است، امام حسین علیه السلام، او جنتیه، تو هم با او محشور میشی، با اون کسی که دوست داری محشور میشی. و ان فی نار ففی نار، و اگر اون کسی را که دوست داشتی او جهنمیه، تو هم جهنمی هستی. حالا شما بگو که ما امیرالمؤمنین علیه السلام را هم دوست داریم، در کنارش مثلا اونایی که در جمل بودن، در نهروان بودن، اونا را یک مقدار برای اونها در دل ما یک کم نرمی، به اندازه نوک سوزن در دل شما نسبت به اونها نرمی باشد. شرط محبت امیرالمؤمنین علیه السلام اینه که از اونها متنفر بیزار باشید. به اندازه نوک سوزن در برابر اونها نرمی باشد. این شرک به پروردگار عالم. اصلا تو مشرک به پروردگار عالمی، اصلا کافری. حقیقت دین اینه، یک اسلام ظاهری، یک اسلام حقیقیه. نسبت به اسلام ظاهری که خیلی مسلمان بودن، اون بله معاویه، عمرو بن العاص، اینا همه‌شون به اون احکام اسلام جاری میشد. کسانی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم را بد میگفتن، احکام اسلام بر اونها جاری میشد. یه اسلام حقیقی در بله که حقیقت اسلام هست که روز قیامت اون ظاهر میشود، امام زمان علیه السلام بیاین اون ظاهر میشود.